درود بر شما. من دبیرستان که بودم خیلی فیزیک رو دوست داشتم. الانم خیلی دوست دارم و کلا از فیزیک و ریاضی و اینا خیلی لذت میبرم. بعد یادم اون موقع مثلا خیلی من کتابای فیزیک رو میخوندم، درس‌ها رو میخوندم، بیشتر بدانیدار رو کار در کلاس همه چیشو میخوندم. یعنی اصلا از اولش که شروع میشد، اول صفحه اول فصل اول میخوندم تا آخر کتابو میخوردم. بعد فکر کنم کلاس دوم بودیم، یه دفعه یه آزمون گرفتن. بعد من شدم 13 و نیم 14، یادم نامرم خیلی کم شد. بعد این سر کلاس این کاغذای امتحان رو تیکه تیکه کردم، یکی یکیشون رو خوردمش. بعد قشنگ یادمه تا وقت وسط های راه که میمادم این کاغذاش تو دهنم بود، داشتم میجاییدم از اعصاب خوردی ها که مثلا این نمره رو کم شدم. یه حرکت احمقانه ای بود که اون موقع زدم. بعد الان که بهش فکر میکنم میبینم چقدر از اون روزا گذشته و اون نمره واقعا حتی اگه تأثیری هم تو زندگی من داشته باشه دیگه مهم نیست. درسته آره، شاید مثلا من نمرم 20 میشد، سمت و سوی زندگیم فرق میکرد، ولی واقعا مهم نیست که چند شده، چون بالاخره تو هر سمتی بری میری دیگه. من چه ارزشی، چه فرقی داره تو مثلا این باشی یا اون باشی؟ به تهش که فکر کنی که همه میمیرن، به وسطش هم فکر کنی مهم نیست، تو میری یه کار دیگه میکنی. من یعنی هر جوری فکر میکنم به هر کدوم از تصمیم‌های زندگیم، میگم اگه یه تصمیم دیگه هم میگرفتم اونقدر تأثیری نداشت. آره یه سری چیزا اخلاقی آدم بهتره رعایتشون کنه، دروغ نگه، نمیدونم خیانت نکنه، با شرف باشه، فلان باشه، به دوستاش احترام بذاره، به این و اون و فلان و اینا. ولی مثلا خیلی چیزا رو فکر میکنم میبینم قد مهمم نبوده. یا مثلا با خیلی از آدما رفیق بودم، دوستای صمیمی بودم، مثلا ساعت 12 یک شب پیام میدادن ناراحت بودم، من بلند میشدم، مثلا شب بود ماشینم نبود، ساعت 2 صبح از خوابگاه پیاده بلند میشدم میومدم وسط شهر میرفتم خونه اینا مثلا با اینا حرف بزنم. مثلا الان فکر میکنم میگم من مثلا اون موقع نمیرفتم رابطه‌مون به هم میخورد، فایده ای نداشت. کما اینکه الانم مثلا رابطه آنچنانی نداریم و اونقدر مهم نیستن. نه اون شخص خاصه، مثلا شخص آدم خیلی خوبی هم هست، ولی خب در کل دارم میگم خیلی چیزای دیگه. مثلا یادم سر همین کار بعد دانشگاه خیلی زور زدم برم مثلا دانشگاه دولتی ارشد تهران، بعد قبول شدم، بعد مشکل پیش اومد نرفتم. رفتم سربازی، تو سربازی جون کندم برم این طرف کنم، حتما برم فلان جا، حتما برم اونجا، بعد نشد. بعد سربازی خواستم برم خیلی جا بورسیه بگیرم، باز نشد. و حالا جالبیش اینه من تو خیلی از دورای زندگیم تا از بچگی هم اینجوری بودم، اولش اهمیت میدادم، بعدش که نمیشد اهمیت دیگه نمیدادم. بعد جدیدن به این فهمیدم که اون اولش هم نباید اهمیت بدم. هر چی کمتر اهمیت میدم هم نتایج بهتری میگیرم، هم ذهنم آرومتره، هم خودم راضی تر از خودمم. مثلا یه مدت خیلی مثلا دنبال کار بودم، تو سایت های متفاوت دنبال کار میرفتم، مثلا فریلنسینگ، نمیدونم خرید و فروش، اینور تو این شرکت تو اون شرکت، نشد. خیلی هاش نشد، یعنی یه مدت بود تو جیبم شاید 1,000 تومانی هم نبود، ولی کم کم رفتم مثلا با بیخیالی جالبش این رو زندگی میکردم، یعنی با بیخیالی می‌گفتم این شد نشد. بعد مثلا منی که با بیخیالی میرفتم مثلا یه کار خوب قبول شدم، رفتم الان دارم کار میکنم. بعد اونایی که مثلا زور میزدن هم اعصابشون خورد شد، هم بهش نرسیدن. جالبش اینه من خودمم که تو یه سری چیزا زور زدم که بشه، نشد و فقط اعصابم. بعد الان به این نتیجه رسیدم که کلا این اشتباه آدم زور بزنه، مغزشو بذاره برای یه چیز به صرف این که بخواد بهش برسه. فلسفه رواقی هم همینو میگه دیگه. من الان مدام از فلسفه رواقی میگم به خاطر همینه که آدم باید آروم باشه. ما نمیتونیم وقایع رو کنترل کنیم، ما فقط میتونیم واکنش خودمون رو نسبت به وقایع کنترل کنیم. من نمیتونم آسمون و طوفان رو کنترل کنم، من فقط میتونم خودم رو کنترل کنم که آقا با خودم چتر ببرم یا کلاه بذارم یا مثلا کاپشنمو بپوشم، بارونی بپوشم، چی بپوشم، چی کار کنم، مثلا بمونم خونه نرم بیرون. من فقط میتونم اینا رو کنترل کنم. و وقتی بهش فکر میکنی میبینید همه تصمیم‌های زندگی همین جوریه. خیلی چیزا رو ما انجام نمیدیم، برامون اتفاق میفته. خیلی چیزا رو، حتی اون چیزایی هم که ما خودمون مثلا شروع میکنیم به انجام دادنش، بقیهش که مثلا برامون اتفاق میفته کنترلش دست خودمون نیست. مثلا شما خب بری یه ماشین بگیری، خیلی ها همه دوست دارن برن اون ماشین عالیه رو بگیرن، بعد یه لحظه با ماشین تصادف میکنن، یه خطی روش میفته و یکم ماشین کثیف میشه، کلی خودشونو عذاب میدن سرش.
من یه یوتیوبر رو بود نگاه میکردم، میگفت یکی دلایلی که من ماشین ارزون قیمت دارم و ماشین قدیمی دارم اینه که اگه تصادف کنم اعصابم خورد نمیشه. یکی بهش بکوبه میگه مهم نیست برو، مشکل عصبی برای خودم درست نمیکنم. من به این فکر کردم این بشر چقدر فهمیده است. با 2-3 میلیون سابسکرایبر تو یوتیوب کلی پول در میاره، 2 تا شرکت دارن با رفیقاش، بعد کلی پول در میاره، بعد میگه من ماشین معمولی میفروشم که فقط اعصابم خورد نشه. واقعا چقدر درسته. شما آدم اگه میدونه یه چیزی داشته باشه از دستش بده یا براش خراب بشه، قرار عصبی بشه سرش، نباید داشته باشدش. بزرگی به همینه دیگه. شما چیزایی وقتی چیزی داری نباید از دست دادنش یا خراب شدنش خودت عذاب بدی. یه کسی هست میره رئیس یه جایی میشه، نمیدونم یه شغلی داره، یه مقامی میاد از دست بده، خودشو به هر دری میزنه که اونجا بمونه. ما یه سری مشکلی که تو کشورمون داریم مثلا چی، همین یه طرف میره یه رئیس یه قسمت شده به خاطر اینکه اونجا بشه همه رو میفروشه، به خاطر اینکه اونجا بمونه ابقا بشه یا یه بالاتر بره همه رو میفروشه، همه رو عذاب میده. ولی آدم اگه شخصیتشو داشته باشه، تلاششو بکنه، حالا دلایل دیگه هم داره ها، این طرف اگه لیاقت داشت اونجوری نمیکرد، ولی خب این شخصیت داشته باشه بدونه که مهم نیست، این جایگاه اونقدر مهم نیست، من مهمم و واکنشی که میدم خیلی کارا رو نمیکنه. مثلا من خودم الان 4 سال 5 سال یه گوشی از این شیائومی دارم، بعد به خودم میگم خب الان مثلا من برم اون گوشی مثلا 60 میلیونی هم بگیرم اتفاقی نمیافته. حالا شاید یکم مثلا سرعت گوشی بره بالاتر، سری کارا بکنم باش، اینم یه هفته از ذوقشو دارم، بعد دیگه عادیه. الان بعضی وقتا دستم میفته عین خیالم نیست، یا مثلا هنگ میکنه عین خیالم نیست، تو شارژ زیاد میمونه عین خیالم نیست. ولی اون که بیاد شاید هنوز اون جنبهشو پیدا نکرده باشم برای یه جنس 60 میلیونی. خب ولی الان برای این جنبه رو دارم، میفته زمین این خیالم نیست. یا مثلا ساعتم بندش خراب شده این خیالم نیست، میگم حالا یا درستش میکنم یا استفاده ازش نمیکنم، خودمو عذاب نمیدم براش. ولی یه سری هستن این خودکاره که خراب میشه، این که گم میشه دیگه خودشونو عذاب میدن. حالا یه همکار داریم با این پراید 111 های فکر پراید 111 132 چنده نمیدونم، این نقره‌ای داره خیلی هم قدیمیه، چند جاش هم کوبیده و با اون میاد سر کارو میره، بعد عین خیالش هم نیست. همه هم مسخرش میکنن، همه هم میگن آره برو یه شاسی بالا بخر، برو فلان بخر، پولدارم از سالی نمیخره. و از نظر من واقعا کار خوبی میکنه، راحت داره خونه میاد، کلا هم 10 دقیقه فاصلش از خونه تا سر کار، با اون ماشینه میشینه تو ماشین 10 دقیقه رانندگی میکنه میاد میشینه سر کار، یکی هم بکوبه به ماشینه، یکی هم بدوزتش، نه میگه آقا این 100 میلیونه 200 میلیونه. ولی رئیس و بقیه و اینا همه میان با شاسی بلند میان، یه اتفاقی بیفته همشون داغون میشن، اعصابشون خورد میشه که حالا مثلا 2 میلیارد ماشین اینجوری شد. و این تو خیلی مسائل دیگه هم هستا که آدم وقتی چیزی داره باید خودش رو برای نداشتنش آماده کنه. شما وقتی عاشق یه چیزی میشی خودتون رو باید برای از دست دادنش آماده کنید. وقتی این خونه رو میخرید، این ماشین رو میخرید، این کار رو دارید، باید خودتون رو برای نداشتنش هم آماده کنید، وگرنه به شدت عذاب میبینید. من حالا خودم دارم رو خودم اینو کار میکنم، وقتی چیزی دارم خیلی سعی میکنم با وقار بیشتری باش برخورد کنم. مثلا الان این شغل هست، این لباسه هست، این نمیدونم فلان هست. قبلا من قبلا راهنمای دبیرستان شلوارم خاکی میشد 1 ساعت همونجا شروع میکردم اینو تکوندنش فلانش میکردم تا خاکش بره. الان یه فرچه گرفتم 2 دقیقه میسابم بهش که شکم پاک شد، میام خونه میذارم میشورمش، فکرمو درگیرش نمیکنم. یا مثلا مینوشتم بعد یه جایی نوشتم خط خوردگی میشد 3 ساعت شروع میکردم اینو مثلا درستش کردن، همه رفیقام مسخرم کردن. الان همینجوری معمولی مینویسم میره. تازه الان دست خطم هم بهتر شده نسبت به اون موقع، همین بیخیالی خودش باعث شده دست خطم بهتر شه. با اینکه دست خطم اونقدر خوب نیست ولی خب باز نسبت به اون موقع خیلی پیشرفت داشته. یا خیلی چیزای دیگه، یا مثلا این چند وقته خیلی دارن تو ارز دیجیتال اینا خرید و فروش میکنن، منم حالا یه مقداری دارم. بعد این همکار ما دید شروع کرد از ما پرسیدن که چیکار کنم و چیکار کنم. یعنی به محض اینکه 1000 تومان سود میکنه سری میفروشه که ضرر نکنه، تا 500 تومان ضرر میکنه 3 سود میفروشه که فلان نکنه. بعد من مثلا 7-8 میلیون ضرر کردم، بعد عین خیالم نبود. هر وقت ازم میپرسید میگفتم همینه دیگه، باید صبور باشی. بعد الان دوباره افتادم تو سود، شاید دوباره برم تو ضرر، ولی بالاخره همه چی همینه. آدم وقتی چیزی داره
باید خودشو برای نداشتنش هم آماده کنه. اگر هم یه چیزی رو میبینه اگه داشته باشه قراره سرش هرس بخوره، عذاب ببینه، باید نداشته باشتش. خودت یا کلا بگی من اینو نمیخوام داشته باشم تا وقتی که اونقدر بزرگ بشم که بتونم داشته باشمش، یا اینکه وقتی اگه میخواد داشته باشدش همین الان باید شخصیتش هم بزرگ کنه. نه اینکه تا یه کسی بهش نگاه کرده، چه می‌دونم با یه ماشین شاسی بالان که تصادفی کرد، یعنی یه خونه گرفت، همسایه‌اش یه دریل زد رو دیوار خونه این، یکم ترک برداشت بره شروع کنه دعوا کنه. نصف این اعصاب خوردی‌ها که تو خیابون می‌بینی تو اینا می‌بینی واسه همینه. طرف نمیتونه خودشو کنترل کنه، اونقدر اون چیزی که داره بی جهت براش عزیزه که تا یکم خدشه می‌بینه میخواد خودشو بکشه. اعضای خانواده‌ام همینا. باید نسبت از دست دادن اعضای خانواده‌ام یکم رواقی باشیم، رواقی فکر کنیم، نه خودمون اسیر احساسات کنیم. بالاخره الان خانواده هست، پدر هست، مادر هست، خواهر، برادر، ولی بالاخره یا ما قد زودتر از اونا میریم یا ما کم کم رفتن اونا رو میبینیم. همین الان باید بهشون عادت کنید که آقا اینا هستن، یه روزی نخواهند و باهاش کنار بیایید. از نظر من این یکی از اون چیزایی که باعث میشه آدم بزرگ بشه، شخصیتش درست تصمیم بگیره و درست فکر کنه. همین این اون چیزایی که من داشتم این چند وقته بهش فکر میکردم، خواستم نظرات شما رو بدونم. لایک و سابسکرایب و کامنتیاتون نره تا ویدیوهای دیگه. بدرود.